امشب در 24 گزارش ویژه ایران اینترنشنال از بزرگترین بانک اطلاعاتی جمهوری اسلامی برای جاسوسی. یک تشکیلات مخفی در سازمان اطلاعات سپاه مسئول تهیه این اطلاعات از شهروندان مخالف جمهوری اسلامی در داخل و خارج از کشوره. تصویب قطعنامه در شورای حکام برای ملزم کردن تهران به ارائه فوری اطلاعات هسته‌ای. فرانسه میگه 3 کشور اروپایی همچنان دنبال دیپلماسی هستند. همزمان با جلسه شورای امنیت سازمان ملل برای بررسی اوضاع لبنان و خلع سلاح حزب الله، اسرائیل میگه شبه نظامیان مورد حمایت ایران برای تشدید تنش هماهنگ شدند. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. تحقیقات ایران اینترنشنال برای اولین بار نشون میده سازمان اطلاعات سپاه پاسداران واحدی مخفی به نام اداره 40 ایجاد کرده که با نفوذ به بانک‌های اطلاعاتی کشورهای منطقه و ایران شهروندان ایرانی و غیر ایرانی رو رصد و جاسوسی میکنه. این واحد که زیر مجموعه ضد جاسوسی سپاه سامانه‌ای به نام کاشف ساخته که با وارد کردن نام یک نفر همه ارتباطات تلفنی، سفرها، موقعیت مکانی و روابط او رو نشون میده. اداره 40 موفق شده به اطلاعات پلیس ابوظبی و فجیره، هواپیمایی فلای دوبای و ایجیپت ایر، شهرداری‌های اردن و مراکز حساس در ترکیه، عربستان و آذربایجان نفوذ کنه. همزمان تحقیقات ایران اینترنشنال نشون میده عباس رهروی مدیر اصلی اداره 40 که با کمک همسرش نیلوفر باقری رئیس واحد موسوم به خواهران این اداره رو به یک شبکه خانوادگی تبدیل کرده و از طریق شرکت‌های پوششی مثل امن افزار افق ایرانیان و ژرفندیشان تفکر سفید فعالیت‌های جاسوسی سایبری رو مدیریت میکنه. بنابراین گزارش عباس رهروی با هویت‌های جعلی میکائیل حسینی و در مواردی عباس حسینی فعالیت میکنه. در مورد شروع فعالیت عباس هروی، تحقیقات ایران اینترنشنال نشون میده روح الله بازقندی رئیس وقت واحد 1500 سازمان اطلاعات سپاه عباس رهروی رو در سالهای نیمه اول دهه 90 جذب مجموعی کرده و رهروی زیر نظر بازقندی فعالیتش رو به عنوان نیروی این سازمان آغاز کرده. همکارم امیرهادی انباری از لندن نویسنده این گزارش تحقیقی و همینطور مهدی سارمیفر روزنامه‌نگار علم و تکنولوژی از رجاینای کانادا با ما هستن. ممنونم از هر دو شما. با همکارم امیر شروع می‌کنم. گزارش بسیار مفصلیه و نشون میده که این شبکه نفوذ اطلاعاتی خیلی فراتر از مرزهای ایران رفته، به بعضی از کشورهای منطقه از امارات گرفته تا اردن هم رسیده. شبکه عرض میکنم خدمت شما و بینندگان محترمتون. بله کاملا درسته، همونطوری که شما به درستی توضیح دادید. این شبکه کشورهای همسایه و حتی کشورهایی که همسایه هم نیستن و دورتر هستن رو هدف قرار داده، مثل اردن، اسرائیل و حتی کشور ترکیه رو هدف قرار داده. مرکز درمانی ترکیه رو به خاطر اینکه توریست درمانی دارن و اسرائیلی‌های زیادی میرن ترکیه برای درمان، درمانگاه‌ها و مراکز درمانی اونجا رو هم در واقع هک کردن و اطلاعاتشون رو سرقت کردن. آقای سارمیفر، چقدر یک اطلاعات این چنینی مثلا پروازهای خطوط هوایی فلای دوبای یا پلیس ابوظبی یا فجیره در دست یافتن به اطلاعاتی که میتونه مخاطره آمیز باشه برای شهروندان به خصوص مخالف جمهوری اسلامی به سازمان‌های اطلاعاتی ایران کمک میکنه؟ خب اینا از مجموعه ترکیبی استفاده کردن، همونطوری که امیرهادی اشاره کرد. یه نرم افزاری دارن به اسم کاشف که حالا در تحقیقات افشا شده و ویدیوهاش هم هست که این اطلاعات کوچیک رو ریز ریز جمع میکنن، داخل نرم افزار میریزن و این حالا ممکنه اطلاعات تلفن همراه باشه، پرواز باشه، هر چیزی. در موقعی که میخوان راجع به یک تارگتی، یک هدفی تحقیق بکنن، میان سرچ میکنن ببینن تو سیستمشون چی دارن. از یه طرف پیوسته با هک کردن مختلف این اطلاعات رو از منابع مختلف جمع آوری میکنن. مثلا حالا غیر از منابعی که شرکت اپراتور روشن در افغانستان ممکنه برای همکارانشون در افغانستان اینترنشنال جالب باشه که هک کردن و تمام CRMش رو دانلود کردن و اطلاعات مشتریان هست یا مشتریان دیگه، اینها رو
در حقیقت جمع آوری میکنن تو دیتابیسشون. بعد وقتی میخوان به یک گروهی حمله بکنن، از اون اطلاعات استفاده میکنن ببینن که این افراد نزدیکانشون کی هستن. یعنی در این ویدیو توضیح داده میشه که قشنگ شما برید چجوری یک شماره تلفن رو بذارید اونجا، سرچ بکنید ببینید افراد نزدیکش کیه، باهاش چه رابطه‌ای داره. ببین در حقیقت در مسائل فیوژن میگن در ادبیات امنیتی، مثلا نگاه میکنن ببینن که دو تا شماره کی همزمان تماس بهشون گرفته شده، از این میفهمن که اینا با هم چه ارتباطی دارن، یا دو نفر از پروازهاشون میفهمن که در یک بازه زمانی در یک تاریخی این دو در یک شهر بودن، احتمالاً با هم در ارتباط بودن. از این طریق استفاده کردن افرادی رو در حقیقت گمراه کردن. مثلا به یک نانوایی در هلند حمله کردن و اطلاعات خودشون به عنوان اون نانوایی معرفی کردن، بعد رفتن از هلند سرور گرفتن، از اونجا حمله کردن به اهدافی در کانادا، در اسرائیل. یا مورد دیگه داشتیم که یک فعال حقوق بشر در کانادا که کانادایی پاکستانی تبار هست بهش حمله شده، خانم راهیل رضا، که اطلاعات چند هفته پیش منتشر شد که اون هم با همین گروه وارد شدن و این فرد رو پیدا کردن و از طریق اون می‌خواستن به اطرافیانش در حقیقت حمله بکنن. یا مورد دیگه داشتیم که تمرکز کردن یکی از همین گروه هکری که در گزارش ایران اینترنشنال افشا شده، کاربری به اسم مجید هست که این یکی از تسک‌های روزانه‌اش این بوده که بره زندگی محمد بن زاید رئیس امارات رو مطالعه کنه، ببینه کجاهای این زندگیش میتونه روش در حقیقت پروپاگاندا بسازه، و بعد رفته یک اکانت توییتری اماراتی یعنی در فضای امارات ثبت کرده و شروع کرده مسائل اختلاف افکنانه پخش کردن. یعنی به انواع مختلف، از اطلاعات شخصی از افرادی که کاملا نامرتبط هستن تا افرادی که در رأس مثلا یک حکومت قرار دارن، اینا تو این بانک اطلاعاتی جمع کردن، ریختن و در موقعی که میخوان سپاه به خصوص میخواد عملیات برون مرزی انجام بده، سفارش‌های جمعی رو به اینها میده و اینها میرن با استفاده از اون اطلاعات اهداف رو پیدا میکنن و حالا به هر حال اون عملیات تهاجمی رو علیهش انجام میدن که به هر طریقی که هست. امیر هادی، چقدر از نقطه نظر جزئیات این گزارش حائز اهمیت است؟ چون گزارش‌های دیگری هم بوده در سالهای گذشته که جمهوری اسلامی سعی کرده نفوذ بکنه، اما اگر اشتباه میکنم من اصلاح بکن، به یاد ندارم چیزی تا این اندازه مستند در این سالها دیده باشیم. بله، همونطور که شما اشاره کردید موارد پرشماری بوده که افشا شده، تلاش‌های حتی همین گروه هم که قبلا به عنوان گروه بچه گربه ملوس بیشتر شناخته میشد توی جامعه اطلاعاتی و فعالای در واقع امنیت سایبری، از همین گروه هم میدونستن همه که این گروه وجود داره، ولی اینکه پشت پرده این گروه کی هستش و این اداره چهل هست تا حالا روشن نشده بود. منتها یه نکته‌ای رو اول من می‌خواستم اضافه بکنم به صحبت‌های آقای سالمی‌فر که خیلی به درستی توضیح دادن. این سامانه کاشف، ببینید اصل موضوعی که الان به نظرم خیلی مهمه و در واقع اون شاماییه که میشه دیدش و خواهش میکنم اگر علاقه‌مند بودن برن و حتما این ویدیو رو ببینن. اون سامانه کاشفه و اون سامانه کاشف هم متفاوته، چون ما یه سامانه کاشف هم داریم برای بانک مرکزی، اینا کاملا با هم دیگه متفاوتن. این سامانه کاشف هم مورد استفاده اطلاعات سپاه قرار میگیره، هم وزارت اطلاعات. یعنی این شکلی نیستش که فقط اطلاعات سپاه باشه. تلاش‌های پرشماری هم کردن. حالا الان ما میدونیم اون تلاشی که برای ترور اسرائیلیا بود سال 401 توی استانبول توسط واحد خواهران همین اداره انجام شده. و یه نکته‌ای هم که می‌خواستم اضافه کنم، ببینید اینها اطلاعاتی که منابع اصطلاحاً داده باز وجود داره رو میگیرن و با اطلاعاتی که از ایمیل ها سرقت کردن یا از بانک های اطلاعاتی سرقت کردن با هم تلفیق میکنن و پروفایل هایی ایجاد میکنن برای اشخاص، برای اون سوژه هایی که دارن. استعلام هایی که گرفته میشه نشون میده که هتل مثلا محل اقامت بعضیا رو، ما اینا رو اسنادش رو توی سایت منتشر کردیم، هتل اقامت همراه افراد رو مشخص کردیم. منتها نکته جالب اینه که وجود چنین سامانه‌ای برای شهروندان ایرانی نکته زیاد عجیبی نیست، به خاطر اینکه خب پلیس هستش، پلیس فتان، شما هر جایی برید براتون یه پرونده‌ای باید پر کنین، چندین عکس پرسنلی برید، خب اینا کاربردش برای همین است، برای این بانک اطلاعاتی.
منتها لو رفتن این آقای فرزاد به نظر من این نشان از یک شکست خیلی بزرگ میده. این که ما الان ویدیوی دموی سامانه کاشف رو به دستمون رسیده، این لو رفته و این شکست خورده این پرونده. ممکنه که خیلی از کشورهای دنیا چنین سامانه‌هایی داشته باشن فقط برای شهروندان خودشون. به هر حال سیستم امنیتی طبیعت کارش مشابه اینه، ولی اینکه این لو بره این نشون میده که این شکست خورده. و چرا این لو میره؟ ببینید واقعا عجیبه و حیرت آوره. شما در مورد مثلا مامورای امنیتی کشوری دیگه میبینید یه فرد امنیتی 30 سال حتی همسرش اطلاع نداره که این توی چه دستگاهی فعالیت میکنه. این فرد میمیره و نوه‌هاش بعد 10 سال شاید متوجه بشن که پدر بزرگش امنیتی بوده. کجای دنیا یه همچین چه این قلب این سازمان اطلاعات سپاه، کجای دنیا زن و شوهر میان و شرکت پوششی درست میکنن توی کار امنیتی؟ و موارد متعدد هستش. خواهر رهبر تیم هکرهای کرج توی واحد خواهرانه. خب این اصلا قابل درک نیست و شاید به خاطر همینه که این لو میره و اینقدر این افشاگری‌ها اتفاق میفته و واقعا این رسوایی بزرگ اتفاق افتاده. به نظرم اینم نکته‌ایه که میشه بهش توجه کرد. یه نکته‌ای هم می‌خواستم بگم، ما تو تحقیقاتمون متوجه شدیم که این افراد پرونده‌های قضایی متعددی دارن. شرب خمر، چیزی که توی قوه قضاییه بهش میگن شرب خمر، چاقوکشی، نزاع، توهین و توی اکثر این پرونده ها اینا به سرعت تبرئه شدن. حتی یکی از اعضای واحد برادران که کارمند رسمی اطلاعات سپاه هم هست، چون بعضی از اینا کارمندای رسمی اطلاعات سپاه نیستن، اون شرکت‌های پوششی که شما فرمودید اصلا برای همینه که اینا رو تحت پوشش قرار بده که لو نره که با اطلاعات سپاه، ولی داخل اینها چیدن نیروهای کادر اطلاعات سپاه هم چیدن. یکی از این نیروها پرونده قاچاق اسلحه داره، ببخشید فروش اسلحه گرم داره. یکی دیگرشون پرونده کلاهبرداری و سوء استفاده از موقعیت و پولشویی داره. این یعنی همون فساد و پارتی بازی که شما توی یه اداره مخابرات یه شهرستانی ممکنه شما ببینید، توی قلب امنیتی ترین سازمان کشورم میبینید و این دقیقاً اون نقطه‌ایه که آسیب پذیر میکنه. من اینو حساسیت داشتم که بگم شاید مردم با دیدن این گزارش خیلی مثلا بترسن که وای اینا همه اطلاع این همیشه بوده، یعنی خیلی از کشورها اینو دارن، ولی تو کشورهای دیگه من توی لندن نمیتونم بفهمم که توی تهران اینا چیکار میکنن و این دقیقاً اون کلیدیه که شاید بشه توی این گزارش برداشت. ببخشید من زیاد صحبت کردم. آقایون لطفاً با ما بمونید. نه خواهش میکنم لطفاً بمونید، اما با ما میخوام یه بخش از این ویدئویی که بهش اشاره هم کردید خود این هادی انباری پیشتر تهیه کرده بود درباره چگونگی کارکرد سامانه کاشف رو ببینیم و بعد دوباره برمیگردیم و ادامه بحث. از نسخه 3 سامانه کاشف اطلاعات مربوط به پرینت ویژه شامل ریز مکالمات و اطلاعات مالکان به منابع داده‌ای سامانه اضافه شده است. بدین ترتیب که کاربر می‌تواند در صفحه استعلام از طریق فیلدهای مربوط به این حوزه جستجو نماید. پس از یافتن نتایج با کلیک روی شماره مبدأ یا مقصد به منظور کشف روابط بین افراد از طریق تماس یا پیامک به صفحه گراف برود. همچنین قابلیت اضافه کردن داده‌های جدید توسط کاربر با وارد کردن 2 فایل اکسل از خروجی سامانه پرینت ویژه شامل اطلاعات مالکان و ریز مکالمات فراهم گشته است. لازم به تذکر است که این فایل ها میبایست دقیقاً همان فایل های اکسل خروجی سامانه پرینت ویژه بدون کوچکترین تغییری در نام، فرمت و یا تعداد ستون ها باشند تا توسط سامانه کاشف پذیرفته شده و داده های جدید وارد آن گردند. در غیر این صورت سامانه با نمایش پیغام خطا از ورود اطلاعات ممانعت به عمل می آورد.
همچنان با مهدی سارمی‌فر و همکارم امیرهادی انواری هستیم. آقای سارمی‌فر، همونطور که همکارم هم اشاره کرد، خاطر اندازه درز و نشر این اطلاعات رسوایی هست برای این پروژه، اما برای قربانیان این سامانه از جمله کشورهای حاشیه خلیج فارس، خطوط هوایی فلای دوبای یا پلیس فجیره، پلیس ابوظبی، کشورهایی مثل اردن، برای اونها چقدر مایه رسوایی هست و چقدر به نظرتون میتونه بحران حالا سیاسیش رو به کنار بذاریم فناوری ایجاد بکنه برای این نهادها که تونستن تا این اندازه مورد نفوذ قرار بگیرن؟ بله، خب این نکته بسیار مهمیه، چون باید ببینیم که این عملیات نفوذ چجوری و چه ابزارهایی شکل گرفته. یه بخش زیادی از این شرکت‌ها خب با خاطر وضعیت امنیتی که دارن از پشتیبانی فنی جدی شرکت‌های بزرگ فناوری اطلاعات در زمینه امنیت سایبری استفاده می‌کنن. اما نکته جالب اینه که حمله و نفوذ به بسیاری از اینها نه از طریق این در حقیقت روش‌های فنی، بلکه از روش‌های مهندسی اجتماعی رخ داده. مثلا حمله به اپراتور روشن که با جزئیات در این مجموعه هک ها هست، یا نرم افزار دیگه‌ای که اینها دارن به اسم ثاقب که در این مجموعه دیده شده. این نرم افزار رو از طریق گمراه کردن مردم، یعنی اول میان یک کسی رو هک میکنن و بعد با اکانت اون ایمیل میزنن به نزدیکانش. به این ترتیب خیلی راحت کاربرانی که حتی در سطح بالا هستن اما و ازشون انتظار میره که آموزش فنی لازم رو دیده باشن که روی هر چیزی کلیک نکنن، روی هر چیزی رو نصب نکنن، میبینیم که اونها مورد حمله قرار میگیرن. یعنی از یه طرف بخش آموزشی این شرکت‌های مهم رو نقششون رو پررنگ میکنه که باید جزئیات فنی رو به کارمندانشون یاد بدن که به راحتی هر چیزی رو باز نکنن، روی هر چیزی کلیک نکنن، و از همه مهمتر این که به هر حال سواد کلی همه جامعه رو سعی کنن ببرن بالا، چون که جمهوری اسلامی این هکرها نشون دادن که میان روی زنجیره تامین کار میکنن. ممکنه هدف اصلی مثلا هواپیمای فلای دوبی یا پلیس ابوظبی خودشون تا جایی ممکن امن بکنن و سکیور بشن، ولی اینا میان مثلا از طریق یه پیمانکاری که غذای روزانه میبره به دفتر اون هک میکنن، از طریق ایمیل های اون نفوذ میکنن. این دیگه یک لایه سخت‌تر میشه و کارو پیچیده‌تر میکنه. یعنی از یه طرف رسوایی هست به هر حال، ولی از طرف دیگه بار مسئولیت روی دوش همه میبره که با یه دقت خاصی حواسشون باشه و سواد عمومی مردم باید به طور کلی بالا بره که روی هر چیزی کلیک نکنه. حالا هم هکرهای روس، هم هکرهای جمهوری اسلامی، هم هکرهای چینی از این روش‌ها استفاده میکنن، از روش‌های مهندسی اجتماعی برای گمراه کردن مخاطب که خب متاسفانه تا حدی هم جواب دادی از جمله این حمله ها. امیرهادی، در گزارش به نمونه‌های دیگری هم از جمله تلاش برای استخدام شهروندان ایرانی در سرویس‌های اطلاعاتی به صورت جعلی هم اشاره شده. مثلا در بعضی از VPN ها تبلیغاتی کردن که بیایید و جاسوس اسرائیل بشید که واقعا از سمت اسرائیل نبوده، برای یافتن اطلاعات در مورد کسانی بوده که احتمالاً علاقه‌مندن. بله، من اول یه نکته خدمتتون عرض کنم. اون صدایی که روی نرم افزار کاشف بود صدای من نبودش و اون صدای مأمور اطلاعاتی سازمان اطلاعات سپاه بود که داشتش در واقع نرم افزارشون رو معرفی میکرد و توی اون نرم افزار هم اطلاعات اعضای همون اداره 40 بودش، اطلاعات اشخاص معمولی نیست. در مورد سوالی که فرمودید، بله، شرکت‌های جعلی و وبسایت جعلی درست کردن که توی ترکیه، امارات در دسترس بوده. به دنبال این بودن که با اسم و با پوشش کارشناس امنیت سایبری اشخاصی رو استخدام کنن و ازشون چیزی که خودشون تو گزارشاشون می‌نویسن استفاده بکنن، به عنوان منبع استفاده کنن، چون این اشخاص معمولا تجربه زیادی دارن. اون اگر خاطرتون باشه سالها قبل یه تبلیغی روی VPN های مردم ایران نمایش داده میشد که بیاید و فرم پر کنید، استخدام بشید به عنوان جاسوس اسرائیل. الان اسنادی که به دست ما رسیده نشون میده که تمام در واقع اون تبلیغات مربوط به همین اداره 40 بوده
و دقیقا همون نکته‌ای هم که آقای سالمی‌فر فرمودن، مهندسی اجتماعی تو اون بخش خواهران واحد هروی که ما تو گزارش هم بهش اشاره کردیم، بیشتر حوزه مهندسی اجتماعی بخش خواهران، حالا آقای سالمی‌فر زیاد توضیح ندادن، شاید بینندگان بخوام بدونن مهندسی اجتماعی بیشتر بر پایه احساسات قربانیه تا اون توانمندی فنی هکرها. در واقع به نوعی چیزی که خیلی ساده و چیزه همون پرستوها، همین که با اکانت‌های جعلی، این یکی از نمونه‌هاش میتونه باشه و بیشتر عملیاتشون رو با مهندسی اجتماعی انجام دادن. نکته بعدی جاسوسی از اماکن دیپلماتیک و سفارتخونه‌ها توی ایران بوده که این جاسوسی ها طبق اسنادی که ما بررسی کردیم با نرم افزارهای در واقع تجهیزات روسی انجام دادن. حتی از اشخاص در واقع خارجی که تو حوزه انرژی هسته‌ای هم بودن توی ایران بودن، از اونها هم جاسوسی کردن. از کشورهای دوست خودشون مثل امارات جاسوسی کردن، عمان جاسوسی کردن، از سفارت عمان جاسوسی کردن و خیلی موارد پرشماریه. ولی من باز تاکید میکنم که این اداره این گزارش هایی که دادن، ببینید یه جاهایی ما خندمون میگرفت وقتی این گزارش های اینا رو بررسی میکردیم. شما باورتون نمیشه که توی گزارش های رسمی اینا غلطای تایپو وجود داره و اصلا فوق العاده است. باید ببینید. ما بخشی این سندا رو وبسایت گذاشتیم. ممنونم از هر دوی شما، همکارم امیرهادی انواری از لندن و مهدی سالمی‌فر، روزنامه‌نگار علم و فناوری. این هم اشاره بکنم که الان اگر به سایت ما برید iranintel.com، در صفحه اول این گزارش رو به طور مفصل میتونید ببینید با همه جزئیات. قطعنامه پیشنهادی آمریکا، آلمان، بریتانیا و فرانسه درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی ساعتی پیش در شورای حکام آژانس بین‌المللی انرژی اتمی تصویب شد. قطعنامه از جمهوری اسلامی خواسته درباره وضع اورانیوم غنی شده و مراکز هسته‌ای که بمباران شدن فوراً گزارش بده و دسترسی کامل بازرسان آژانس به همه مراکز اتمی را هم فراهم کنه. قطعنامه شورای حکام آژانس علیه جمهوری اسلامی با رأی مثبت 19 کشور و فقط 3 رأی مخالف تصویب شد. در واکنش به این قطعنامه، وزیر خارجه ایران تفاهم قاهره رو رسما خاتمه یافته اعلام کرد. عباس عراقچی اقدام آمریکا و 3 کشور اروپایی در ارائه این قطعنامه رو خدشه‌دار کردن اعتبار آژانس و موجب اخلال در روند همکاری‌های ایران با این نهاد خونده. وزارت خارجه فرانسه هم ساعتی پیش گفت 3 کشور اروپایی همچنان به دنبال اینن که مسیر دیپلماسی با تهران رو دوباره فعال کنند. بریم به کنگره آمریکا. همکارم مرضیه حسینی از اونجا به ما پیوسته. مرضیه، بیشتر به ما در مورد این قطعنامه بگو و اینکه از اینجا به بعد به چه سمتی خواهیم رفت. این قطعنامه پیشنویسش فردا توسط آمریکا و 3 کشور اروپایی، فرانسه، بریتانیا و آلمان پیشنهاد شده بود. در یک نشست غیرعلنی به رأی گذاشته شد و تصویب شد. 19 کشور بهش رأی مثبت دادن. از مجموع 35 کشور عضو شورای حکام 12 کشور رأی ممتنع و فقط 3 کشور باهاش مخالفت کردند. کشورهایی که باهاش مخالفت کردن روسیه، چین و کشور نیجر بودند. در پیرو تصویب این قطعنامه هم 2 تا بیانیه صادر شد. کشورهای پیشنهاد کننده این قطعنامه بیانیه دادن و بر موضع خودشون پافشاری کردن. گفتن موضع ما روشن هست، جمهوری اسلامی باید و بیدرنگ در خصوص اورانیوم های غنی شده و ذخایر هسته‌ای مورد حمله قرار گرفته جزئیات کامل و شفاف ارائه بکنه و زمینه دسترسی بازرسان آژانس رو هم فراهم کنه. از طرف دیگه جمهوری اسلامی، روسیه و چین هم یک بیانیه دیگه صادر کردن و در اون حملات صورت گرفته رو به نوعی محکوم کردن. این چیزی بود که در شورای حکام گذاشت. از اون طرف در تهران آقای عراقچی حدوداً چند ساعت قبل از این برنامه یک مصاحبه تلویزیونی کرد و در این مصاحبه تلویزیونی گفته بود که اگر این قطعنامه تصویب بشه احتمالاً بر روابط جمهوری اسلامی و شورای حکام تاثیر بدی گذاشته خواهد شد. به نوعی تهدید کرد. و همچنین دومین نکته‌ای که در این صحبت‌ها و در این مصاحبه تلویزیونی بهش اشاره کرد این هست که روز پنجشنبه جمهوری اسلامی با ارسال یک نامه رسمی به شورای حکام عملاً توافقنامه قاهره رو فسخ اعلام کرده. این توافقنامه قاهره همون توافقنامه
قطعنامه‌ای هست که بعد از حمله در یک اقدام غیرمنتظره آقای گروسی و آقای عراقچی به قاهره سفر کردند و محتواش حاکی از همکاری جمهوری اسلامی بعد از جنگ با شورای حکام بود که حالا فسخ اعلام شد و در بخش آخر هم به نامه ارسالی ترامپ اشاره شد که بریم ویدیوشو ببینیم و برگردیم. تو نامش صراحتا نوشته دو گزینه بیشتر نیست، یا جنگ و خونریزی، تعبیر خودش دارم بکنم، وار اند بلادشد، یا مذاکره مستقیم برای از بین بردن غنیسازی و موشکی ایران. این عین نامه عبارات نامه است. خب با اینکه این نامه رو جلو هر کی می‌گذاشتیم میگه بذار بریم بجنگیم، ما اومدیم طراحی کردیم. ما که میگم نه من، مجموعه سیستم، نه فقط وزارت خارجه، مجموعه نظام طراحی شد. گفتیم مذاکره می‌خوای؟ مذاکره غیر مستقیم. زمین بازی رو عوض کردیم و محلش رو عوض کردیم، زمین رو عوض کردیم، شکلش رو عوض کردیم و اونها مجبور شدن تن بدن. خب رفتیم، خواستن اول در مذاکرات از طریق مثلا چه می‌دونم دیپلماسی و از طریق تطمیع و اینجور چیزا به نتیجه به اون غنیسازی صفر که نیت کرده بودن برسن. خب نتونستن، رفتن سراغ حمله نظامی. فردا جالب بود که تمام این مسائل رو کردن. این هست که آقای عراقچی انتقاد مستقیمی نمیکنه نسبت به آقای ترامپ. در این مصاحبه آقای عراقچی تاکید میکنه دلیل ناکامی هایی که در روند مذاکرات وجود داشته اگرچه برمیگرده به سیستم مذاکراتی که در آمریکا سابقه داشته، اما بیشتر به لابی های اسرائیل اشاره میکنه. از خود اسرائیل نام نمیبره، اما به ضعف لابیگری جمهوری اسلامی در اینجا آمریکا هم آقای عراقچی در این مصاحبه اشاره کرد. و نکته آخر این خبر همین هست که بعد از تصویب این قطعنامه، سخنگوی وزارت خارجه فرانسه در یک بیانیه جداگانه تاکید کرد که همچنان درهای مذاکره به جمهوری اسلامی باز هست به رغم فعال شدن مکانیزم ماشه. و خبرگزاری رویترز هم گزارش داده که کشورهای اروپایی بر این باور هستن و حداقل امیدوار هستن تا پیش از پایان سال میلادی، یعنی در جریان حدوداً 1 ماه و چند روز باقی مانده تا پایان سال، بتونن جمهوری اسلامی رو برگردونن به میز مذاکره. اما آقای عراقچی در مذاکرهش، در مصاحبهش تاکید کرد که از نظر جمهوری اسلامی فعلا مذاکره با کشورهای اروپایی فایده‌ای نداره، چون اونها هر جا که میتوانستن در قالب مکانیزم ماشه انجام دادن و توانی هم برای رفع تحریم ها ندارند. ممنونم از تو همکارم مرضیه حسینی از کنگره آمریکا. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو، به ما پیوسته. آقای خلدی، کم و بیش تنش‌هایی که با آژانس بود میشد حدس زد که به اینجا خواهیم رسید، اما ترجمه این روی زمین الان چه خواهد بود؟ آیا به شورای امنیت سازمان ملل میره؟ آیا روابط ایران و آژانس تقریبا دیگه کاملا قطع خواهد شد یا هنوز دریچه‌ای برای دیپلماسی بازه؟ خدمتتون درود می‌فرستم به فرزاد گرامی و خدمت همه بینندگان برنامه 24. ما الان در واقع در مرحله کاملا حقوقی قضیه هستیم، یعنی اون کابوسی که بقیه من شبکه کارشناسان طرفدار جمهوری اسلامی در اروپا و آمریکا نمیخواستند که اتفاق بیفته و در پی قطعنامه شورای حکام در 12 ژوئن، درست پیش از اینکه جنگ 12 روزه اتفاق بیفته، خودش رو هویدا کرد، الان در یک شکل کاملا حقوقی اتفاق افتاده و پرسش حضرت عالی بسیار مهم هست برای اینکه ناچار هستیم که بریم به شورای امنیت. کاری که شورای حکام انجام داده در اینجا در واقع این هست که در پاراگراف جی دقیقاً اومدن تمام قطعنامه هایی که روسیه، چین و جمهوری اسلامی ادعا کردند که با پایان یافتن قطعنامه 2231 اونها هم به طور کامل مردن و دیگه وجود ندارن، تمام اونها رو اومدن در این قطعنامه در واقع بهشون ارجاع دادن. قطعنامه هایی که از 1696 شورای امنیت که در سال 2006 تصویب شد بیایم تا در واقع سال 2015. حالا البته اونا در سال 2010 اینجا این رو تموم کردن برای اینکه اینا قطعنامه های اجرایی هستن. مفهومش چی است؟ مفهومش این هستش که به زبان ساده
شورای حکام داره میگه که شما چه این قطعنامه ها حالا وجود داشته باشن، چه برجام وجود داشته باشه، چه وجود نداشته باشه، چه توافق قاهره وجود داشته باشه، چه وجود نداشته باشه، بر اساس معاهده پادمان که در دهه 1970 ایران در دوران شاه فقید امضاش کرد، باید اجرا کنید اینها رو و باید پاسخگو باشید. اگر مدعی هستید که اون تأسیساتی که داشتید تأسیسات غیر نظامی هست، تأسیساتی هستش که هیچ در واقع کاربری شری ازش بر نمیخواسته، خب اجازه بدید ما بهشون دسترسی داشته باشیم. اگر نه، بر اساس ماده 8 پاراگراف 30 پادمان این قضیه به شورای امنیت خواهد رفت و جمهوری اسلامی به نظر من تمام امیدش این هست که روسیه و چین وتو بکنن چنین تلاشی رو و اون وقت ما وقتی که به یک مرحله بنبست برسیم، فرمودین روی زمین چه اتفاقی خواهد افتاد. بقیده من این چراغ سبزی خواهد بود برای اینکه هر یک از ایالات متحده و اسرائیل به خصوص با توجه به اخباری که ما درباره فعالیت‌های جمهوری اسلامی در اطراف نطنز کوه کالنگلایه از میشنویم، دوباره یک ضربه قاطع نظامی به جمهوری اسلامی وارد بکنند. ولی چرا جمهوری اسلامی اتفاقا نباید همین مسیر رو پیش بگیره؟ برای اونها که از سیاهی بالاتر رنگی نیست. همین الان هم یک جنگ 12 روزه رو تجربه کردند. هیچ گارانتی هم وجود نداره که اسرائیل دوباره حمله نکنه. حداقل این گزینه رو اگر پیش ببرن، یک چالش حقوقی میتونن هم برای جامعه جهانی به وجود بیارن، هم اگر شرایط مساعد بشه شاید بتونن سریع به سراغ ساخت سلاح هسته‌ای برن. دقیقا همینطوره و به نظر من کاری که دارن میکنن در زبان در واقع روابط بین الملل در واقع یک حمله گازانبری از طریق یک دیپلماسی در واقع ترس آور یا کوئرسیو دیپلماسی هست. به چه معنایی؟ به این معنی که ضمانت اجرایشون این هستش که حالا یک کلاه هسته‌ای کثیف درست بکنن، چند تا درست بکنن روی موشک‌های بالستیکی که سوختهای جامدش رو دارن از چین تهیه میکنن و اخبارش رو ایران اینترنشنال خیلی عالی تو این 2 هفته گذشته پوشش داده، تهیه بکنن که این ضمانت در واقع عینی نظامیشون خواهد بود. در همین ضمن وقت تلف بکنن، قضیه رو بکشن به شورای امنیت. و چیزی که البته جالب هست برای من این هستش که هیچ کدوم از این افراد، یعنی این کشورها، روسیه، چین و جمهوری اسلامی، به دیوان دادگستری بین‌المللی نمیرن، برای اینکه میدونن اگر به دیوان دادگستری بین‌المللی برن یک جعبه پاندورایی رو باز خواهند کرد از نظر حقوقی که اون وقت اگر رأی، حتی یک رأی نصف نیمه علیه جمهوری اسلامی داده بشه و دستور داده بشه به جمهوری اسلامی که باید با شورای حکام همکاری بکنه، اون وقت از هر جهت دست تمام کشورهای اروپایی عضو ناتو، ایالات متحده آمریکا و اسرائیل باز خواهد بود که اگر جمهوری اسلامی دست به این حماقت انتحاری زد که بمب کثیف درست بکنه، کلاهک اتمی رو کار بگذاره روی موشک‌های بالستیکی، از هر دلیل عینی حقوقی و واقع گرایانه در حقوق بین‌الملل و روابط بین‌الملل برخوردار باشند برای اینکه تأسیسات جمهوری اسلامی رو کن فیکون بکنن. و فرمایش حضرت عالی درسته، نیست بالاتر از سیاهی رنگ، ولی آیا واقعا جمهوری اسلامی میخواد دست به خودکشی بزنه و خودش رو به طور کامل دچار فروپاشی بکنه اگر کارد از استخوان حتی این شبح حکمرانی که داره بگذره؟ آخه حرفای عراقچی هم که کمی پیشتر پخش کردیم به نظر میرسه که احساس میکنن در گوشه رینگ قرار گرفتن. آقای عراقچی میگه نامه آقای ترامپ میگه که یا جنگ و خونریزی رو پیش بگیرید یا کلا برنامه موشکی و هسته‌ایتون رو بذارید کنار. به نظر میرسه که آقای عراقچی در واقع به نظر میرسه که اینو رسما داره میگه، چیزی رو که در مذاکره به دست در جنگ به دست نیاوردن میخوان در مذاکره به دست بیارن.
و در واقع هیچ کدومش رو نه در جنگ به دست خواهند آورد نه در مذاکره به دست خواهند آورد. حالا من این افتخار رو داشتم که چند روز پیش در چشم انداز در حضور جناب مهدوی آزاد، جناب آهی بودیم. ممکن هست کسانی باشند از کسانی که در سطح بین‌المللی با اعراب در ارتباطن، رایزنی میکنن با اونها و خبر داشته باشند که یک سری، چون پرزیدنت ترامپ هم اشاره کردن به این موضوع که یه سری مذاکراتی پشت صحنه داره میگذره. آیا این حرف‌هایی که عراقچی زده، آیا این کارهایی که دارن میکنن بخشی از گروکشی‌های رسمی هست که در ملأ عام دارن انجام میدن برای اینکه بتونن به خیال خام خودشون تحت شرایط برابرتری پشت میز مذاکره برن؟ حتی عقیده من اگر چنین چیزی هم باشه، شمشیر داموکلس اجرایی که اسرائیلی ها نهایتاً بر سرشون خواهند آورد بسیار براتر خواهد بود از این حرفا. و این گزارشی هم که حضرت عالی همین پیش از این با جناب سالمی فر و انواری نشون دادید، این هستش که اسرائیلی ها با قاطعیت در همه جبهه ها دارن با جمهوری اسلامی می جنگن. بنابراین اگر جمهوری اسلامی فکر میکنه که آقای نتانیاهو رأی از دست بده در کنست، سرنگون بشه، یک نخست وزیر دیگه ای سر کار بیاد، خط اسرائیل به هیچ وجه تغییر نخواهد کرد در رابطه با جمهوری اسلامی. ممکنه در مورد کرانه غربی و منطقه خودمختار فلسطین و کشور فلسطینی و اینجور چیزا تغییراتی بکنه، ولی در این یک مورد که تهدید موجودیتی هست، نه خطهای قرمز اسرائیل تغییر خواهند کرد، نه خطهای قرمز ایالات متحده آمریکا و جمهوری اسلامی تا وقتی که با این فرمان جلو میره از هیچ گونه برابری برخوردار نخواهد بود در هیچ گونه مذاکراتی و نهایتاً بارها خدمتتون عرض کردم این رو، هم چوب رو خواهند خورد و هم پیاز رو. ممنونم از شما. شهرام خلدی، پژوهشگر تاریخ خاورمیانه و روابط بین‌الملل از آنتاریو. شورای امنیت سازمان ملل جلسه‌ای برای بررسی وضعیت لبنان برگزار کرده. محور این نشست بررسی وضعیت امنیتی جنوب لبنان، آینده مأموریت نیروهای چند ملیتی، ارزیابی طرح دولت لبنان برای خلع سلاح حزب الله اعلام شده. همزمان با این جلسه گزارش‌های تازه‌ای از ادامه تنش در مرز لبنان و اسرائیل منتشر شده و اعضای شورای امنیت نگرانند خلأ امنیتی در این منطقه زمینه‌ساز بازگشت درگیری‌های بیشتر بشه. در همین حال جروسلم پست به نقل از منابع نظامی اسرائیل نوشته حزب الله برخلاف تعهدات مربوط به خلع سلاح زیرساخت‌های نظامیش رو تقویت میکنه و این گروه با تامین مالی جمهوری اسلامی در حال جذب نیرو و افزایش تمرین‌های نظامیه. شماری از مقامات امنیتی در اسرائیل همچنین از احتمال تشدید تنش در منطقه هشدار دادن و گفتن حماس هم با هماهنگی حزب الله و جمهوری اسلامی برای دور جدید درگیری‌ها آماده میشه. همکارم مریم رحمتی از نیویورک به ما پیوسته. مریم، در حالی که امیدهای هرچند ضعیفی ولی وجود داشت برای خلع سلاح حزب الله، الان این گزارش‌ها میگن که نه تنها خلع سلاح به نظر نمیرسه خیلی در افق دیده بشه، بلکه اونها دارن نیروهاشون رو هم تقویت میکنن. همینطوره و به خاطر همین هم هست که اعضای شورای امنیت نگران هستند در مورد خلع سلاح حزب الله و همین جلسه رو هم برای بررسی همین موضوع امروز پشت درهای بسته برگزار کردن که همین چند دقیقه پیش به پایان رسید. فکر میکنم حدوداً 3.5 ساعت این جلسه به طول انجامید. به هر حال این جلسه مثل همیشه بر اجرای قطعنامه 1701 متمرکز بود، قطعنامه‌ای که بعد از جنگ 2006 تصویب شد و 3 محور اساسی داره: آتش بس، عقب نشینی نیروهای اسرائیلی و مهمتر از همه نبود و خلع سلاح حزب الله لبنان مورد حمایت جمهوری اسلامی که همیشه مورد نگرانی اعضای شورای امنیت بوده. اما اهمیت جلسه امروز وقتی بیشتر میشه که این تحولات امنیتی اخیر رو هم کنار ماجرا بگذاریم و همین مقاله‌ای که روزنامه جروسلم پست منتشر کرده که میگه حماس و حزب الله با حمایت جمهوری اسلامی ایران در حال بازسازی زیرساخت‌های نظامی، انتقال سلاح و همچنین جذب نیرو در جنوب لبنان هستند و همین خودش نشون میده که چقدر تلاش‌های چند ماه اخیر برای خلع سلاح کردن حزب الله لبنان بی‌نتیجه مونده. در مورد این اقداماتی هم که جمهوری اسلامی داره انجام میده، اسرائیل اون رو نقض مستقیم
آتش‌بس برخلاف مسیر خلع سلاح حزب الله لبنان میدونه. به گفته مقام‌های نظامی اسرائیل فشار آمریکا در حال حاضر مانع واکنش سخت‌تر اسرائیل شده و تل‌آویو ادعا میکنه که واشنگتن نمیخواد تنش‌ها به سمت یک جنگ منطقه‌ای کشیده بشه. یک گزارش جدیدی هم دبیرکل سازمان ملل منتشر کرده که گفته یونیفیل با کمک ارتش لبنان ده‌ها هزار راکت، صدها موشک و صدها هزار ترکش و مهمات عمل نکرده رو جمع‌آوری کرده، اما اعضای شورا میگن که این اقدامات مهمه اما سرعتش همچنان کنده و دولت لبنان باید کنترل موثرتری در جنوب این کشور داشته باشه. به ویژه آمریکا به طور مستقیم در مورد فعالیت‌های حزب الله خطر افزایش تنش و ضرورت خلع سلاح این گروه رو تاکید داره. به هر حال امروز هم در جلسه این موضوعات مورد بررسی قرار گرفت ولی هنوز نتیجه نامشخصه. ممنونم از تو همکارم مریم رحمتی از نیویورک با ما. حسن هاشمیان تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن هم به ما پیوسته. آقای هاشمیان، فکر می‌کنم دیگه الان تقریبا روشن هستش که حزب الله به این راحتی‌ها سلاحش رو زمین نخواهد گذاشت. اسرائیلی‌ها هم نگرانن که اونها در حال تقویت این نیرو هستن، حتی تا اندازه در مورد حماس هم این نگرانی رو دارن و گزارش‌هایی هم هست که جمهوری اسلامی داره سعی می‌کنه آرام آرام گروه‌های نیابتیش رو احیا بکنه. شبکه‌های جدیدی پیدا کردن برای رساندن کمک‌های عمدتاً مالی به این گروه‌ها. این ما رو در چه موقعیت قرار میده؟ آیا داریم وارد یک فصل دیگری از درگیری‌ها در خاورمیانه میشیم؟ اینجا دو تا مسئله خیلی مهم رو باید بهش اشاره کرد. یکی این که گزارش‌هایی که ارتش لبنان در مورد خلع سلاح حزب الله ارائه میده که الان واضحه نه مورد قبول اسرائیل، نه مورد قبول ایالات متحده است و نه حتی مورد قبول شورای امنیته و بنابراین دولت لبنان برای کاستن از فشارهای بین‌المللی ممکنه دست به گزارش‌های غلط در این زمینه داده، در حالی که اسرائیل در این رابطه بخصوص بعد از جنگ 2006 به این سو نظریه درگیری در میان جنگ ها رو دنبال میکنه. یعنی جنگ ها تمام میشه اما حملاتش و کارهاش ادامه پیدا میکنه. این نظریه بر اساس یه سری مسائل خیلی مهم بنا شده. یکی بسیج تمام امکانات اطلاعاتی و جاسوسی برای جمع‌آوری اطلاعات. پهپادها به پرواز در میان، هواپیماهای استکشافی به پرواز در میان، همزمان جنگ الکترونیکی و کسب اطلاعات الکترونیکی وجود داره و همزمان مامورین جاسوسی و اطلاعاتی بر روی زمین در حوزه هدف فعالیت میکنن. این مجموعه رو ما الان در نظر بگیریم نتیجهش این میشه که گزارش هایی که ارتش لبنان داره ارائه میده در مورد حزب الله کاملا غلطه، بلکه اطلاعات خیلی مهمی اسرائیل در مورد تحرک حزب الله به دست آورده و برای اولین بار سابقا اسرائیل این کارو نمیکرد. برای اولین بار این گزارش ها رو رسانه‌ای داره میکنه، یعنی مستقیما بخش مهمی از اونها رو میفرسته به رسانه ها تا اینکه فشار زیادی بر لبنان و مسئله خلع سلاح حزب الله پیش میاد. همچنین در واقع جمهوری اسلامی هم در اینجا نقش مهمی داره ایفا میکنه، داره سلاح میفرسته، موشک‌های جدیدی رو فرستاده، موشک‌های تحت عنوان عقاب که هم میتونه به صورت پهپاد هم به صورت موشک و در سر اونها دوربین وجود داره. 1 میلیارد دلار پول داده. این 1 میلیارد دلار که الان گفته میشه قراره تا پایان سال 2026 2 میلیارد دلار دیگه هم از سوی جمهوری اسلامی برای حزب الله فرستاد بشه. این برای بازگشت مردم جنوب به جنوب رودخانه لیتانی. برای چی؟ برای اینکه اگر این مردم اونجا باز نگردن حزب الله نمیتونه اونجا بازگرده و مخفی بشه. بنابراین جمهوری اسلامی داره این همه پول خرج میکنه که این مجموعه اونجا وارد بشه و در واقع بتونه یک پوشش اجتماعی برای حزب الله در این منطقه ایجاد کنه. حالا این مسائل رو در یک تصویر بزرگتر قرار بدیم. آیا اسرائیل داره آماده یک جنگ با لبنان میشه؟ این احتمال وجود داره و
تنها مانعش به نظر من ایالات متحده است که تا اینجا مانع این حمله شده، ولی سوال اصلی اینه که آیا ایالات متحده در دراز مدت این مانع رو بر سر حمله احتمالی اسرائیل ایجاد خواهد کرد؟ به اعتقاد من نه، چون که الان هم هشدارهای آمریکا رو دیدیم و هم آمریکا خیلی عصبانی از کارکرد ارتش و دولت لبنان. بله، ممنونم حسن هاشمیان، تحلیلگر جهان عرب از واشنگتن با ما، و ممنونم از شما که بیننده برنامه 24 امشب بودید.